خدمت همه دوستان عزیز. امروز طرز تهیه ماست خونگی رو براتون تهیه کردم و دلیلش هم این بود که خیلی از شما، مخصوصا اون دسته از دوستانی که خارج از کشور زندگی میکنن، ممکنه با این مشکل که ماستی رو که با ذائقه ما ایرانی‌ها همخوانی داشته باشه پیدا بکنن یک مقداری سخته. حتما با این مشکل مواجه شده باشن، چون اینجا توی آمریکا و کانادا تا جایی که من اطلاع دارم بیشتر ماستایی که شما بیرون میتونین تهیه بکنین ماست یونانی هست و ماستای میوه‌ای و اصولا هم ماست‌ها طعم شیرینی دارن که خب خیلی با اون چیزی که ما توی ایران میتونستیم بخوریم یک مقداری فرق داره و شباهتی با اون نداره. برای همین من تصمیم گرفتم که ماست خونگی رو تهیه بکنم که خب از لحاظ ارزش غذایی هم خب کیفیت بهتری داره و سالم‌تره، مواد نگهدارنده نداره و خیلی از کیفیت بیشتری برخورداره و همینطور هزینه کمتری هم داره. شما میتونین یک بار تو حجم خیلی زیادی برای خودتون درست بکنید و تا مدتی که میخواین نگهداری بکنین و ازش لذت ببرید. خب مواد لازم برای تهیه ماست خونگی: شما نیاز به شیر پاستوریزه دارین که فاقد آنتیبیوتیک باشه و بار میکروبی و مواد جامد اون در حد نرمال باشه، که اینجا اصولا روی شیرهای بسته بندی شده اطلاعاتش رو درج میکنه و توی ایران هم بهتره که از این شیرهایی که حد اکثر مدت استفادهشون 4 تا 5 روز هست استفاده بکنین. توصیه میکنم که از شیرهای پاکتی که مدت زمان استفادهشون طولانی هست استفاده نکنید. بهتره که شیر پاستوریزه باشه. من شیر رو داخل یه قابلمه میریزم و من چون خیلی ماست دوست دارم و مصرف ماست توی خونه ما خیلی زیاد هست، هر سری که میخوام ماست درست بکنم مثلا تو حجم خیلی زیادی درست میکنم. خب من حدوداً از 3.5 لیتر شیر استفاده کردم. الان زیر گاز رو روشن میکنم ولی شعله اون رو خیلی کم میکنم که با حرارت بسیار ملایم شیر من گرم بشه و حدود 20 تا 30% از آبش تبخیر بشه. نکته مهم در ماست زدن این هستش که بهتره شما از شیر کامل، هول میلک یا شیر پرچرب استفاده بکنید که مواد جامدش بیشتر هست و نتیجه نهایی کارتون اینطور خواهد بود که شما یک ماست کریمی تر و سفت‌تری رو خواهید داشت. نکته مهم دیگه این هست که حتما توصیه میکنم که برای گرم کردن شیر از یک ظرف تفلون استفاده بکنین، ظروف نچسب یا یه قابلمه سرامیکی، چون شما شیر رو حتی اگر توی دمای خیلی پایین حرارت بدین باز هم ته میگیره و خب من الان میخوام 1 ساعت بذارم که این شیر روی شعله گاز با حرارت خیلی ملایم داغ بشه و قطعاً وقتی که من شیر رو خالی بکنم از توی این قابلمه و بهتون نشون میدم این شیر ته گرفته، پس قابلمه رو انتخاب بکنید که شستن و تمیز کردنش هم راحت باشه. خب عزیزان، الان 1 ساعت گذشته و همونطور که میبینید حدوداً یک مقداری حجم شیر ما کم شده، آبش تبخیر شده. من این شیر رو از قابلمه درون یک کاسه میریزم و زمان بهش میدم تا یک مقداری خنک بشه. خب الان حدود 1 ربع گذشته و مقداری از حرارت شیر من کم شده. برای آزمایش کردن هم شما انگشتتون رو حدوداً یک مقدار داخل شیر میکنین
و چند ثانیه نگه می‌دارین و انگشتتون نباید بسوزه. اون زمان مناسبیه که شما مایع ماست رو بهش اضافه کنین. نکته مهمی که برای مایع زدن شما بهش دقت بکنین هستش که بهتره از ماست‌های ارگانیک استفاده بکنین و این یکی از بهترین و با کیفیت‌ترین ماست‌های ارگانیکی هستش که اینجا وجود داره و من ازش استفاده کردم و اینکه مواد نگهدارنده ندارن. به ازای هر 1 لیتر شیر شما باید از 1.5 الی 2 قاشق غذاخوری ماست استفاده بکنین که حالا اگر ماست سفت‌تر دوست داشته باشین از 2 قاشق. من چون خودم ماست سفت دوست دارم از 2 قاشق استفاده میکنم. من به مایع ماستم کمی نمک اضافه کردم. اون رو هم میزنید تا بافتش یک دست بشه. مقدار کمی از شیر رو حدود چند قاشق بهش اضافه میکنید. دوباره اون رو هم میزنید آروم و مایع رو به شیر اضافه میکنید. و چند بارم هم میزنیم که مطمئن شیم کامل مایع ترکیب شده. خب الان باید مرحله گرمایشی رو انجام بدیم. من یک سینی رو میذارم سر ظرفم. دقت کنید که حتما یکم سرش باز باشه. روی اون رو با یک سری دستمال میپوشونم و در یک جای گرم قرار میدم. حدودا 3 تا 4 ساعت این ماستمون رو میذاریم که بدون هیچ گونه تکونی در محیط گرم بمونه و بعدا اون رو داخل یخچال میذاریم. خب دوستان عزیز الان حدود 4-5 ساعت گذشته و همونطور که میبینین من ماستمون رو داخل یک محیط گرمخانه‌ای براش درست کرده بودم گذاشتم. این پوشش رو از روش برمیدارم و سعی میکنم تا جای ممکن بدون اینکه ماستم رو تکون بدم اون رو بذارم داخل یخچال. توی این مرحله بهتره که شما 24 ساعت ماستتون رو بذارین داخل یخچال که خنک بشه و بهش دست نزنید و بعد از اون ازش استفاده بکنین. خب دوستای عزیز همونطور که مشاهده میکنین ماست ما آماده است. من 24 ساعت گذاشتم که توی یخچال بمونه و بهش اصلا دست نزدم. بافتش کاملا سفت و خامه‌ای هست همونطور که مشاهده میکنین. اگر ماستتون آب داشت اصلا آب اون رو دور نریزید به خاطر اینکه آب ماست سرشار از پروتئینه و کلی خاصیت داره. میتونین اون رو به عنوان نوشیدنی مثل دوغ مصرف بکنید. امیدوارم که از آموزش امروز خوشتون اومده باشه. ماست رو درست بکنین و لذت ببرید.